سال 2023 یک سال رکورد برای گرما و شدت آب و هوا در سطح جهان بود. با تصاویری از افغانستان آغاز میکنیم. صحبت از کمبود آب است. بر اساس گزارش یونیسف از هر 3 کودک یک نفر، یعنی 739 میلیون نفر در سراسر جهان در حال حاضر در مناطقی زندگی میکنند که در معرض کمبود آب یا کمبود شدید آب قرار دارند. تغییرات آب و هوایی تهدید میکند که این وضعیت را بدتر کند. اینجا در آغاز سال 2023 تعطیلات سال نو است، اما در اوایل ژانویه برف کافی در این پیست سکی در کوههای آلپ اتریش وجود نداشت. سکی بازان در تفریحگاه فیلز موس اتریش از سکی کردن در یک شیب صرف نظر کردند، زیرا دمای بی‌سابقه بسیاری از برف‌های منطقه را آب کرده است. در فوریه سال 2023 جنوب عراق با خشکسالی شدید مواجه شد که خسارت قابل توجهی به زمین‌های کشاورزی وارد کرد و کشاورزان و دامداران را مجبور به فروش دام‌های خود کرد. دمای بالا و خشکسالی ناشی از تغییرات اقلیمی کمبود آب را تشدید می‌کند. عراق یکی از 5 کشور در جهان است که بیشترین آسیب را در برابر اثرات تغییرات آب و هوایی دارد. آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل متحد اعلام کرد که شکاف انتشار کربن بیشتر شبیه یک دره انتشار گازهای گلخانه‌ای است. رهبران باید بازی خود را با اراده رسیدن به رکورد برای کاهش انتشار گازهای گلخانه‌ای به طور چشمگیر ارتقا بدهند. In short, the report shows that the emissions gap is more like an emissions canyon. A canyon littered with broken promises, broken lives and broken records. All of these is a failure of leadership, a betrayal of the vulnerable and a massive missed opportunity. Leaders must drastically up their game now with record ambition, record action and record emissions reductions. The next round of national climate plans will be pivotal. These plans must be backed with the finance, technology, support and partnerships to make them possible. The task of leaders at COP28 is to make sure that happens. در ماه مارس بیش از یک هفته پس از دومین طوفان ویرانگر که مالاوی و موزامبیک را درنوردید و تقریبا یک ماه پس از برخورد با ماداگاسکار اثرات آن هنوز محسوس بود. طوفان ها به دلیل تغییرات آب و هوایی ناشی از انسان ها بدتر شدند. گرم شدن دما طوفان ها را مرطوبتر، شدیدتر و مکررتر می کنند. در شرق آفریقا خشکسالی طولانی مدت خانواده های دامدار را در فقر شدید فرو برده است. جوامع اینجا عمدتا دامداران عشایری هستند که برای ثروت و بقای خود به دام خود وابسته هستند. دانشمندان World Weather Attribution به دنبال تعیین سریع این موضوع هستند که آیا برخی رویدادهای آب و هوایی شدید تحت تأثیر گرمایش آب و هوا بوده است یا خیر. به نظر می آید که خشکسالی طولانی آفریقای شرقی توسط تغییرات آب و هوایی ناشی از انسان بدتر شده است. خشکسالی باز هم کشاورزان آرژانتینی را تحت تاثیر قرار داد. خشکسالی که 3 سال است در کره جنوبی ادامه دارد، در طول تابستان با درجه حرارت های بی سابقه تشدید یافت. پاکستان در سال 2022 متحمل سیل های ویرانگر شد. بیش از 33 میلیون نفر در این کشور در اثر سیل در ماه آگوست 2022 آواره شدند و 1700 نفر جان دادند. نزدیک به یک سال بعد خانواده هایی که هنوز در چادرهای موقت زندگی می کنند با گرمای شدید دست و پنجه نرم می کردند. دمای هوا در هفته دوم ژوئن بین 47 تا 50 درجه سانتیگراد بود که تحمل آن برای بسیاری از ساکنان منطقه جنوب غربی ایالت بلوچستان پاکستان سخت بود. در هند در ماه ژوئن نزدیک به 170 نفر در 2 ایالت پر جمعیت این کشور در میان موج گرمای شدید جان خود را از دست دادند. بیمارستان ها پر از بیمار بودند و قطع شدن برق هم به چالش ها اضافه شد. گزارش محیط زیست سازمان ملل که در 20 نوامبر منتشر شد زمینه را برای مذاکرات بین المللی آب و هوا در اواخر این ماه فراهم کرد.
با گفته نویسندگان این گزارش، برای حفظ گرمایش زمین تا حد 1.5 درجه سانتیگراد که در توافقنامه آب و هوای پاریس در سال 2015 تصویب شده بود، کشورها باید انتشار گازهای گلخانه‌ای خود را تا 42% کاهش دهند. در این گزارش همچنان آمده است که انتشار کربن ناشی از سوزاندن زغال سنگ، نفت و گاز در سال گذشته 1.2% افزایش یافته است. در این گزارش همچنان آمده است که تا پایان ماه سپتامبر میانگین دمای روزانه جهان در سال جاری به مدت 86 روز بیشتر از 1.5 درجه بالاتر از سطح اواسط قرن 19 بوده است. اما این رقم به سطح 27 روز افزایش یافت، زیرا تقریبا تمام دو هفته اول نوامبر و کل ماه اکتبر به 1.5 درجه یا بالاتر از آن رسید. با گفته دانشمندان، هدف 1.5 درجه بر اساس دوره است که طی چندین سال اندازه گیری شده است، نه چند روز محدود. گزارش های قبلی پیش بینی میکردند که بدون تغییرات چشمگیر در انتشار گازهای گلخانه‌ای، زمین در اوایل سال 2020 به این حد خواهد رسید. با گفته نویسندگان این گزارش، برای جلوگیری از این اتفاق، کشورهای سراسر جهان باید اهداف سخت‌تری را تعیین کنند و سیاست‌هایی را برای دستیابی به این اهداف اجرا کنند. هواشناسان میگویند که دره مرگ کالیفرنیا تابستان امسال گرمترین مکان روی زمین بود و با برخی از گرمترین دماهای ثبت شده روبرو شده است. دمای بالای 130 درجه فارنهایت، معادل بیشتر از 54 درجه سانتیگراد، در سراسر جهان تنها چند بار و عمدتا در همین دره مرگ ثبت شده است. This is my house. This is the ash, the remains of my house, but Yeah, the fire knocked out the whole neighborhood.